بسم الله الرحمن الرحیم. بله، این فرگت انگلیسی که در حال فرار است از خلیج فارس. باید کجا در میره؟ اریه. بله، این به دستور بله مسیرش رو تغییر میده. فرگت انگلیسی بله که اومد به حساب خودش اسکورت کنه شناور تجاری انگلیس رو، اما خودش داره فرار میکنه از منطقه، در حال خروج است. خاک بر سرتان، خاک بر سرتان دروغگوها، روباه پیر. از دست دلاور مردان و شیرمردان ایرانی نمیتونید فرار کنید. اینجا مهد و سرزمین ایرانی، اینجا خطه از اسلام، اینجا آبهای نیلگون خلیج فارس است. از همون خوب کار میکنید، فرار کنید، جانتان را بردارید، اینجا برسید. این مهلکه نیست که شما در آن رنج‌آوری کنید. اینجا جای شیرهاست، افسارها اینجا جایی ندارد. بروید این کفترها در خلیج‌هایتان و این را خوب بزانید و اگر نمیدانید به ارقامتان آموزش بکنید. اگر فلکی از شما سر بزنند، نیروی دریایی سپاه پاسداران خلیج فارس را برای خود تبدیل به خلیج مرگ بر آسیا خواهد کرد و لانه‌های عنکبوتی که در کشورهای مزدور خلیج فارس واقعید نابود خواهد کرد و شما را برای همیشه دستان شما و پاهای خیانتکارانه شما را برای همیشه از خلیج فارس پس خواهد کرد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. 17/5/1398 جنوب جزیره بوسا.